آفرین. آغاز برداشت برگ سبز چای در شرق و غرب گیلان مقداری فرق کنه. شرق گیلان تقریبا 7 روز 6 روز جلوتر شروع کنیدی، حوالی اوایل اردیبهشت. غرب گیلان با 3-4 روز تأخیر. از لحظه‌ای که برگ چیده به و وارد کارخانه به 24 ساعت وقت خیلی تا برگ سبز تبدیل به چای خشک بشه. بعد از اون انبار به و به فراخور سفارش مشتری بسته‌بندی به. چیدن چای در زمان قدیم با دست صورت گرفتی، در واقع نوعی ناخن‌زنی بود. یعنی افراد بیشتر خانم‌های جوان دانستیدی که به چه صورت انه بچینید و کارخانجات خیلی سختگیری بودید. ولی به مرور زمان مشخص بوده که از سیستم جوابگو نتنه بابه، چون خود بوته هم در واقع میل به چیده شدن داره. در از صورت مقادیر زیادی از برگ روی بوته منه، به بوته ممکنه یک چین کمتر چای فده. بعد از آن راه‌حل‌هایی مثل قیچی الان در ترکیه متداوله، یا در کوهستان ها که امکان بردن ماشینالات کمتره باز متداوله. ولی اساساً در همه محدوده و همه مجموعه از دستگاه‌های ژاپنی اوچای برای چای چیدن استفاده به، که در واقع چون برگ‌های ایران ریشه چینی داریدی، برگ‌های ژاپنی هم ریشه چینی داره. از این لحاظ اما خیلی تشابه داریم با برگ‌های ژاپن و او دستگاهن خیلی خوب جواب ده. حمل چای از باغ به کارخانه بسیار مهمه. نباید در کیسه بیش از 30-35 کیلو بارگیری ببه که باعث شکستگی برگ ببه یا باعث عدم اکسیژنگیری برگ ببه. به نوعی برگ در داخل ماشین حمل پلاسیده ببه. او نباید پلاسیده ببه. باید به موقع چیده به موقع هم به فاصله باغ تا کارخانه نباید بیش از نیم ساعت ببه. در واقع هم مدت کارخانه هم باید امکاناتی بداره که برگ بتونه با سرعت بالا تحویل بگیره و رو خود طرفان پخش کنه. بعضی که برگ از کشاورز دریافت به و در پایین در سالن توزیع ارزیابی به درجه 1 یا 2 از او ثانی به بعد کارخانه به مدیران تولید موظفی دی که برگ در اسرع سرعت به داخل کارخانه روی طرفان فرستنید و با دادن هوای سرد جلوگیری بکنید از زود پلاس انجام شدن برگ. طرف به زبان ساده یک سبدی است با طول 18 متر، عرض فرض بفرمایید 1 متر و 60، ارتفاع 1 متر. سبدی است که شما چای اون رو قرار دیدی و از زیر انواع هواهای مختلف، اما سرد یا گرم به فراخور نیاز وارد او سیستم کنید که برگ رو آرام آرام به سمت پلاس کردن هدایت بکنید. این کارخانه 20 طرف داره
ظرفیت بالایی داره. در واقع ظرفیت 20 تن چای در روز داره. گیلان و مازندران که حدود 150-60 کارخانه توان تولید 60 تا 70 هزار تن چای خشک داره در بازه زمانی 6 ماه که فصل برداشت. فرض بفرمایید از اوایل اردیبهشت تا اواخر مهر. امروزه اما در واقع با کشاورزانی و با کارخانجاتی حرکت کردن داریم که انگیزه برای تولید نرید. باغات 30,000 تن 33,000 تن امروزه حدود 17-18,000 تنه. کارخانجات هم معمولا به علت واردات چای، مسائل از قبیل دپش و مسائل دیگه از یک محدودی نتونید بیشتر سرمایه گذاری بکنید. ظرفیت کارخانه سالانه حدود 800 تن، ولی اما در چند سال اخیر موفق نبستیم از 100 تن بیشتر تولید بکنیم. بله الان خوشبختانه مجددا مردم به سمت چای ایرانی نگاهی پیدا بگوتید برای اینکه حفظ سلامتی خودشون رو بیشتر ارزش قائلیدی براش. چای خارجی ممکنه خیلی هاشون با عطر و رنگ و افزودنی های عجیب غریب ادغام به چای ایرانی سالمه. حتی در باغات چای هم خوشبختانه از هیچ گونه سمی استفاده نیبه. ان مزیت بسیار بالای تولید داخل کشور. بر علت اینکه اما آفت نریم اینه که گیاه چای هنوز در ایران بومی نبست. 100 سال مدت زیادی نیه که یک گیاه بومی بوه. دوره های قدیم 30-40 سال قبل یک دوره شپشک آلود همچین چیزی با ما بود، ولی اونم زود از بین بوشو. از یک گیاه وارداتی با ما بود ای روی چایی. اون یک دوره بسیار کوتاه حدود 40 سال پیش قبل از انقلاب، مثلا 45-6 سال پیش. ولی خوشبختانه اما آلودگی در بوته‌های چایی نریم و هیچ گونه نیاز به مصرف سموم هم نریم. هیچ مزرعه‌ای هم مشکل نریم. کل گیلان و مازندران. اولین روز کاریه با 2 تا دستگاه با ما چایی چند داریم. هر دستگاهی 6 نفر کار کنه ده. بعد هر دستگاهی هم روزی 2 تن 2 تن و 500 توی چینه ده. کارگر که با دستگاه چایی چینه روزش به 1 میلیون یا 1 میلیون 200. ولی چون اما ساعت کاریمون صبح تا ظهره معمولا 500، حالا بعضی هم که اوستاکار 600 تومن صبح تا ظهر بگیره. خانمان روزی 350 400، اونم بستگی با اون کارگر خانم داره. خود جنس بوته هم دلیل. بعضی جنس های اصیل که هستش به حساب غنچه های سوزنی داره، مثل غنچه های سوزنی داره و بهترین نوع برگ است. برگ سوزنی بهترین نوع برگ. بعضی برگان گوشتیه، یعنی برگای زیادی داره که هم باغ درون از اون مدل برگ نری. برگ پن بیشتر به معاف یا خاک چایی تبدیل به که بدترین نوع چای خشکه. ولی برگای سوزنی نه، با قلم و زرین و ممتاز تبدیل به. راجع به چای دستی هم من توضیح بدم. یه مثال ساده داره. یعنی چای دستی مثل یه ماست محلی منه. شما یه مدت خاصی تنی چای محلی بداری و خوش‌طعم و خوب بمانه. چون مثل ماست منه، ماست محلی حداقل بمانه
3 روز 4 روز تا 5 روزه. دقیقاً چای محلی هم همچین چیزیه. یعنی شما چای محلی درست کنین حداقل که بمانه 1 ماه تا 2 ماه، ولی چای فراوری شده در کارخانه 1 سال تا 2 سال، بعضی موقع تا 3 سال هم اون چای خوب کیفیت داره. نه تنها آدم زیاد تولید بکنه، اگه تولید هم بکنه رو دست بمانه خوب کیفیت از دست داره. برگاه سوزنی که شمی خدمت عرض بکنم، برگاه سوزنی برگان باید که هم برگ سوزنیه، یعنی تا 30 مهر اما چای چینیم. بعد از چای چینی اولین کاری که کنیم ریشه‌کنی علف‌های هرزه، ریشه‌کنی علف‌های هرزه. بعد مهار آبهایی که تو باغ جمع به، یعنی نهرهایی اما داریم که یه مقدار جلوتر بیشیم، اون نهران چکنیم که آب از داخل اون نهرها بوشو بیرون از باغ. صدایی هم که بیشنوید صدای غرقابول یا ترنگ که بالای 40 تا 50 عدد ان ترنگ من بیدم، یعنی ان فصلم جوجه دارم بوسده. همین باغ بزرگیسه همین برداشت روز اول 5 تا 6 تونه، روزهای دیگه پرسه 8 تن تا 10 تن هم پرسه. هر چینی به 60 تن 70 تن بعضا تا 80 تن هم پرسه. اصلا تنها شهری که به حساب باغات بزرگ توش ایسه مثلا فقط همین یه دونه بخش فومن هم چند تا 3 تا 4 5 تا به حساب باغی ایسه که بالای 20 هکتاره. مال استو نمیخوری؟ تمام بابا. آره مامان باید موقعی که شما از زمین برداشت کنید، در واقع هر گیاهی شما روی زمین بکارید مقادیری از مواد غذایی زمین فگیرید برای او گیاه و طبیعتا باید یه جوری جایگزین بکنید. حالا دو شیوه رایج اینه که یا شما افسودنی ها یا کودهای شیمیایی بزنید یا کودهای طبیعی. در مورد چای هر دوتا همزمان با هم اتفاق دکفه و سابقه هم داره. عموم کودی که برای چای استفاده به کودهای نیترات، ازوت هم گاگوداری بعضی از باغان نیاز داره، پوتاس هم ممکنه نیاز بداره، ولی کن اما در امی باغ صرف نظر از این که کود شیمیایی خیلی کم مصرف کنیم، یک کامپوست چایی، اما کارگاه کامپوست چایی داریم در واقع که او کامپوست خیلی کمک کنه برای نگهداری حالت اسیدیته خاک. شما برای چایی نیاز به خاک اسیدیته با درجه 5 حدود 55 دهم 56 دهم دارید. عطر چای خیلی مربوط به پلاس خوب عطر چای افزایش ده. آره این آخه من یه 5 دقیقه دیگه بیام. در مالش شما در واقع با لول کردن برگ
پلاسیده شده اجازه دیدی که کاتیشن ها از داخل برگ به بیرون، در واقع به نوعی جوهر مازو بیرون و از ان به بعد شما پروسه شیمیایی داریدی روی برگ، یعنی به نوعی عملیات اکسیداسیون از های صورت گیره و چای آرام آرام رنگ تیره تری به خودش گیره و طعم و رنگ از های آرام آرام شروع به. در واقع هو پروسه عملیات 7000 ساله چای سازیه که با دست صورت گیره. شما شرایطی باید به وجود برید که برگ لول ببه و در این حال سلولات شکسته به و قابلیت ادغام با هوای پیدا. دستگاه های مالش ابتدا به ساکن از خارج وارد ایران بوسته. بهترین نوش مارشال انگلیسی و دیویدسون انگلیسی، البته دستگاه های آلمانی و ژاپنی هم در کارخانجات قدیمی نه و مابقی دستگاه ایرانی که کپی برداری وسته از دستگاه انگلیسی خب در حد قابل قبوله. دستگاه مالش مارشالی که ما در کارخانه داریم قدمتش به 60 سال 57 سال پیش فرسه. چایی که مالش بخورده در واقع قابلیت تغییرات شیمیایی پیدا کنه، یعنی در واقع ترکیب با هوا، در واقع نوعی پروسه اکسیداسیون که غلط مصطلحش تخمیره ولی هم پروسه حالت اکسیداسیونه، ترکیب با اکسیژن که در اون سالن مخصوص اما باید رطوبت بالای 80% بداریم. دما باید حدود 25 تا 30 درجه به دقیقا نشه معلوم بودن چه دمایی، چون به فراخور روز فرق کنه و 2 تا 4 ساعت باید چای مالش خورده اوی تخمیر ببه، از اوی راهی پروسه خشک کردن یا دستگاه خشکم ببه. سالن در واقع اکسیداسیون باید مجهز ببه به دستگاه رطوبت سنج، دما سنج و مسئول یا سرپرست مربوطه بداره که دائما مسئله کنترل بکنه. و یه دستگاه مهپاش نه رطوبت ساز، نوعی رطوبت ساز که باید دائما کار بکنه و درجه رطوبت 70 به بالا تا مرز 90% الزامیه. ضمناً باید از سالن آری از نور ببه، هرچی نور کمتر ببه پروسه بهتر انجام به. تهویه ملایمی بداره ولی تهویه ملایمش باید به سمت ورود اکسیژن ببه، هوای سالم از بیرون. مزیت چای اینه که هیچ گونه افسودنی در هیچ پروسه چای سازی اما نریم. ان بالاترین مزیت تبدیل فراوری چای است که چای ایرانی بله سالم. در پروسه خشک کردن چای در واقع اما فرایند شیمیایی که ممکنه ممتد ادامه پیدا بکنه در چای اکسیده شده، در این مرحله اما اون قطع کنیم، اجازه ندیم ده چای بیشتر از ان با اکسیژن ترکیب ببه. دستگاه چای خشک‌کنی یه مقدار دستگاه خشک‌کن عجیب غریبی استیدی، به لحاظ این که دستگاه‌هایی استیدی که سر و تش بازه، در واقع برعکس خشک‌کن‌های دیگه که بسته، یعنی شما معموله خیس یا نیم خیس تودیدی داخل و دستگاه خشک کنی، ای شما باید از یه طرف ورود چای داریدی، از یه طرف خروج چای. بنابراین در این مرحله چون خواهید رطوبت بگیرید، بخش بالایی فوقانی دستگاه بازه. کنترل دما در دستگاه بهتره که با کنترل انسانی ببه تا با کنترل مکانیکی یا کنترل الکترونیکی. انسانی بهتر جواب بده. تست بویایی و دستی و خلاصه دستگاه خشک‌کن معمولاً 2 تا دماسنج داره، ایتا در پایین ایتا در بالا.
چای باید بین دوتا خشک بشه، یعنی بین 60 درجه تا 95 درجه، به شرط اینکه ورودی چای تا آخرین چایی که از دستگاه خارج به فاصله بیشتر از 22 دقیقه 21 دقیقه نبه. برای از سرعت بین 60 تا 95 مناسب ترین درجه. در غیر این صورت اگر بخوای از 95 بشه بالا، ممکنه چای حالت سوختگی یا اصطلاح رایج شکلاتی، در از صورت چون چای خاصیت آنتی اکسیدانی خوشن از دست ده، تبدیل به ماده ضد آنتی اکسیدان. ولی اگه در این پروسه، در این بازه حرارتی خشکبه، شما یک محصول آنتی اکسیدان دارید. به عنوان تولید کننده چای داخلی، امیر رقیب وارد کنندگان خارجی دی. چایی که از خارج وارد به معلوم نیست سرمنشش کجاه. مثلا شما فرض بفرمایید که دی چای از هند یا سیلان، ولی ممکنه از بنادر مثلا جوهرعلی یا دبی باشه. حتی معلوم نیست از چاییان چند ساله ایدی. ممکنه تا 7 سال 5 سال عشان عمر بدارید. ممکنه چاییایی که از خارج به لحاظ رسوب در انبارهای بین المللی چندین بار خشک بشه. در اثر خشک شدن چندین باره از چاییان تقریبا تلخ بیدی، طعم تلخی پیدا کنید. مشتری ایرانی که چای خارجی خوره بیشتر با طعم تلخ چای آشنایی داره. بنابراین ممکنه بعضی از تولید کنندگان ایرانی، بعضی از تولید کنندگان برای اینکه جایگزین او چای تلخ ببید یا بتنید چای داخلی جایگزین او مزه بکنید که جلب مشتریه، و ممکنه باید چای چی بکنن؟ یه مقدار از لحاظ حرارتی افزایش بدن. شکلاتی مقداری کار درستی نیه. نگم همه کار کنیدی، ولی میل به جایگزینی چای داخلی به جای چای خارجی از راه طعم وجود داره. چای ایرانی بسیار نزدیک به چای فرآیند شده در خود کارخانجات هنده. یعنی شما اگر تشریف بیارید کارخانجات هند با حد طعم روبرو بدی. آنچه که در بسته‌های رایج بازرگانی برندار داخل ایران شما دیدی، قطعاً مطمئناً چای هندی یا سیلانی یا کنیایی نیه. ممکنه بلندی ازشون ببین، ممکنه از جای دیگه اصلا ورود بکنه. چای باید دم بیه. چایی که دم نیه و زیر 5 دقیقه یا 4 دقیقه بخواه دم بیه، از چای در واقع یک افسودنی داره داخلش. ممکنه رنگ ببه، ممکنه حرارت زیادتر از حد معمول ببه. چای سالم ایرانی باید 15 تا 20 دقیقه با حرارت کم دم بیه. بعد از اینکه چای خشک بسته باید وارد قسمت سورتینگ بشه. ولی در مورد چای یه مقدار تفکیک پیچیدگی داره، چون که شما در واقع چایی که از زیر دستگاه خشک وارد انبار به زمخته، ولی قابل خوردن نیسته. در واقع از لحاظ کیفیت و به اصطلاح قابل شرب بودن هیچ مشکلی نره، ولی زمخته. در نتیجه در انبار شما از زمختی تبدیل کنی به انواع چایی مثل شکسته ممتاز، شکسته 1، شکسته 2، قلم سوزنی، قلم باروتی، خاک و انواع مختلف دیگه. خاک البته اصطلاحی است که بعضیان به اشتباه فکر کنیدی که خاک کف انباره، ولی خاک ماده اصلی تیبگه یا چای کیسه‌ای که در واقع از ارزشمندترین چاییه. یعنی سرگل چایی، زر چایی داخل او خاک.
چاییان در کل به دو گروه تبدیل کنیم. گروهی که فقط با الک سرند به، یعنی او زمختی چایی داخل چای زمخت چایی های سایزداری است که با الک شب بیرون آوردن. گروهی که ما مجبور بیم در اثر ضربه های بسیار کم چایی خورده کنیم. در واقع خرد کردن نه مثل کارخانجات آرد، بلکه ضربه‌ای زدن که چای در اندازه‌های کوچکتری تبدیل بشه. چای ممتاز معمولاً زر بیشتری داره، سرگل بیشتری داره و هم موضوع باعث به که چای ممتاز از عطر بالاتری برخوردار بشه و رنگ. چای شکسته هم در واقع عطر و رنگ خوبی داره. چای قلم به علت اینکه جوهر موضوع داخل به اصطلاح الیاف چاییه، در واقع چه دیرتر دمه ولی تندتر طعمش. در واقع شما موقعی که چای مالش دارید شیره از چای ای بیرون که از شیره در هنگام مالش در داخل الیاف یا چوبهای چایی جای گیره. مثال سادهش مثل شما اگه بخواید با قلم درشت بنویسید جوهر زنیدی، قلم زنیدی داخل جوهر باید نویسیدی. های اتفاق تقریبا بین جوهر موضوع و چای اتفاق بکفه. چای قلم در واقع جوهر موضوع داره، جوهر چای در واقع مقداری دیرتر دمه. با علت این مقدار صبر و حوصله بیشتری خواهی چای قلم. چای نباید تلخ ببه، چای باید گس ببه. و شما موقعی که از چای خوریدی بعد از اون احساس کنید که شما دهان یک حالت خشکی، انگاری که یک سیب کالیره بخواید گاز بزنید. ولی بعد از اون شما بزاق دهان بعد از چند دقیقه ترشبه. با تئین داخل چایی در واقع شما جریان خون منظمتر به و شما احساس آرامش کنید. چای کافئین هم داره. در واقع الان چایی که شما ملاحظه کردن داریدی چای قلمه که همونطور که ملاحظه کنیدی از چایی در واقع در عملیات مالش لول بخورده، یعنی پیچیدگی شما روی ابرگ دین داریدی. از چای معمولا از برگ‌های لطیف به دسته مثل ابرگ. قسمت مرکزیش که غنچه تبدیل به اچاییان به، که البته داخل اچاییان هم ابرگان نه، داخل همه اشان ابرگان نه، ولی در مورد چای قلم در واقع پیچ که در عملیات چای سازی به وجود ایه از ابرگ به وجوده. ابرگ خب از همینجا باید هم بذاری، باید یه خودکارم بیار تاریخشو بنویس. در واقع چای سفید که گرانترین نوع چاییه، قسمت بالای شما تصور بفرمایید که باید جمع ببه و زیر سایه خشک ببه، هیچ گونه فرآیندی روش انجام نگیره، فقط روی هوای ملایم و دور از تابش مستقیم نور خورشید. قسمت بالا. حالا تصور بفرمایید که یک کشاورز یا یک جمع آورنده کننده در روز تنه چه مقدار ابرگ تهیه بکنه. در از صورت شما صحبت از تساوی قیمت بین چای سفید و زعفران رو بودن داریدی و تقریبا برای اما در مناطق ایران گیلان جمع‌آوری اچایی نه که غیر ممکن به اصلا صرف اقتصادی نره. مرحله بعد چای سبز که چای سبز در واقع چایی است که همه مراحل چای سازی روش انجام به الا اکسیداسیون، یعنی در چای سبز شما اکسیداسیون نریدی. ظاهراً آنتی اکسیدان های داخل چای سبز از چای سیاه بالاتره. در مورد چای سیاه خب او 5 مرحله پلاس و مالش و اکسیداسیون و خشک و انبار. مثل چای سیاه چای ارتودکسه، چای CTC نیه. در واقع در چای ارتودکس شما از هر 4.5 کیلو برگ 1 کیلو برگ سبز 1 کیلو چای سیاه استحصال کنیدی. در شیوه CTC از هر 2 تا 2.5 کیلو برگ 1 کیلو چای CTC استحصال به که در ایران او چای به اسم کله مرچه‌ای شناسیدی. حالا شما تصور بفرمایید که 4.5 کیلو ابرگ به 1 کیلو چای خشک، یعنی مقادیر زیادی از ابرگ
از پروسه چای سازی حذف به، ولی در چای CTC کاسبرگ و شاخو و ساغو عشان هم ایه در پروسه چای سازی و تبدیل به چایی. چای ممتاز تولید امروز و سمت چپ چای شکسته ممتاز. در واقع ان ممتاز و ان شکسته در واقع. همونطور که دیدی اندکی از چایی پر رنگ تره و چایی اندکی کم رنگ تره. البته معمولا دو تا چایی با هم ادغام کنیدی تنهایی عشان نفهمیدی و چون عرض بودم مسائل علک عشان تفکیک کنه داخل از چایی زر بیشتری وجود داره، اونچه بالای چایی در واقع قسمت از چایی اونچه قسمت از چایی بیشتر وجود داره. چای ممتاز ان شکستی. اول عطر عالی. تو لیوان آب تنی بری هر دو عالی. تفکیک بین دو چایی هم موقعی که دمای خیلی سخته، چون اصلا سرگل چایی دی، اما مجبوریم برای جبران همه هزینیان حداقل عدد 600 تومان در نظر بگیریم. منتها اما هیچ وقت معمولا اصلا در امتزاج با هم فروشیم، چون مقداری تندی از چایی جبران بکنه برای بجیبتر. هر دوش چایی های خوبی سه، هر دوش در رده شاید بهترین چای های جهان بوه. هیچ گونه افسودنی توش نره، هیچ گونه سموم و آفات در نگهداری باغات استفاده نیبه. ظاهر باطنشان هنه چه یک پروسه ارتودکس هوش شیوه 7000 ساله تولید چای در چین، هوش شیوه در همه کارخانجات رعایت بستان داره. باغ شروع اداسش از 1318، کارخانه هم حوالی 1341 42 تأسیس بسته، ولی کن در واقع 70 هکتار باغ چای نیاز به ایتا کارخانه هم داشتی. بله خانواده آستانی با وجودی که صنعت اصلیشون حرفه اصلیشون ابریشم بود، برنج بود، بعدن چای، ولی در زمینه چای کارخانه آستانی 5 تا کارخانه تقریبا به صورت مستقیم در گیلان اداس بود. یکیش کارخانه باسکیاگورابه که از همه قدیمی تره، یکیش کارخانه بعدها چای توکلی در ورودی لایجان سمت چپ، یکیش کارخانه ممتاز در لایجان که عشان هر سته عشان جنبه مشارکت داشتی، ولی چهارمین کارخانه در کتشال لایجان بود که جنبه مشارکت نشتی، کلن متعلق به خانواده آستانی بود. پنجمیش کارخانه چای امروز فومنات در ورودی شهر فومن، امروز مالکیتش دست آقای مهندس موسوی، مرد بزرگ محترم. ششمیش به کارخانه سومسرا، در واقع از همه جوانتره. کارخانه سومسرا باقی مانده کارخانجات چایی است که خانواده آستانی در منطقه شمال، ولی مهمتر ازشان احداث باغات چای بود که خانواده آستانی در باسکیاگوراب حدود 70-80 هکتار باغ چای احداث بود و بعد در سومسرا که حدود 70 هکتار باغ. خوشبختانه امروز هنوز 26 هکتار جام به در آورده. متشکرم.